سلام و وقت بخیر خدمت تمامی شما بینندگان عزیز. آرزوی سلامتی برای همه تان میکنم. به برنامه ورزش از طلوع نیوز خوش آمدید. من همایون آشنا هستم. سید جمال سادات میلی پوش فدراسیون موتوی افغانستان که کارنامه های درخشان در مسابقات داخلی و این رشته به سود کشور رقم زده است، حالا با انجام تمرینات توانفرسا تحت نظر مربیانش تلاش می‌ورزد تا در بخش مبارزات آزاد نیز به مساف حریفانش به میدان برود. این رزمی کار ناماشنا در رشته موتای با پیگیری مبارزات آزاد امیدوار است که همانند پیروزی های پسینش در رقابت های موتای، کارنامه های خوب در بخش مبارزات آزاد به سود کشور نیز رقم بزند. سید جمال سادات نام دارد. بیش از 10 سال می شود که به رشته مویتای رو آورده است و عضویت تیم ملی مویتای را دارد. این ورزشکار فدراسیون مویتای کشور تا کنون در 90 مسابقه مویتای در برابر حریفانش به میدان رفته است، که از این جمله 46 آن مسابقات حرفه‌ای بودند که از این رقابت ها تنها یک شکست در کارنامه دارد. سید جمال در این مدت دستاوردها و قهرمانی های بیشماری ملی و بین المللی را به سود افغانستان کسب کرده است. مدت 10 سال میشه که مویتای تمرین میکنم. مدت 8 سال میشه مسابقات پروفشنال در بخش مویتای انجام دادیم. حدود بالاتر از 90 مسابقه در مویتای داشتیم که از جمله یکی از مسابقات مهمی که در رویداد جهانی من انجام دادم در سال 2017 تایلند بود، که کمربند جهانی سال 2017 تایلند ما به افغانستان آوردیم. اولین کمربند و آخرین کمربند فعلا در بخش مویتای و هم بخش حرفه‌ای جهان است که ما در افغانستان آوردیم. اکنون این قهرمان مویتای کشور که ارزشمندترین کمربند طلای مویتای جهان را از رقابت‌های بین المللی به سود افغانستان کسب کرده است، میخواهد در رشته مبارزات آزاد نیز در برابر حریفانش وارد قفس مبارزه شود تا در کنار افتخارات که در مویتای به دست آورده است در رشته مبارزات آزاد نیز به دست بیاورد. فعلا مبارزات آزاد در MMA در جهان بسیار دولت رشد است، دولت بسیار تغییر است. ما مویتای رفتم تا دروازه های قهرمانی جهان حتی رسیدم، کمربند جهان آوردم برای افغانستان و در سطح پروفشنال مسابقه کردیم و بعد از یام بخیر میخواهیم دممی در سطح بالا مسابقه کنم. یگانه علت که ما باز دوباره در این شرایط به تمرینات خود مصمم هستم و دوباره ایستاد شدیم و همیشه ایستاد بودیم ایست که میبینم جوان ها در وطن بیانگیزه شده، همیشه از وطن فرار کرده، وضعیت افغانستان خراب است. ما از وطن بیرون نشدیم، در وطن هستم. برای جوان ها این را نشان میتونم که از وطن فرار نکنه، در وطن باشه. قرار است سادات تا کمتر از 2 ماه دیگر در رقابت های مبارزات آزاد شرکت کند. از همین رو در حال حاضر با منظور آمادگی هرچی بهتر برای درخشش در رشته مبارزات آزاد، اردوگاه تمرینی را زیر نظر مربیانش در کابل را اندازی نموده است. مسابقات زیادی کردن، حرفه‌ای یا آماتور. فعلا نیاز عمده کشور مایی است که ورزشکارهای با سطح جدید، با استانداردهای جدید باید داشته باشند. انشاءالله ما کمک میکنیم که در این سطح برسه و چیزی که در دوام داریم در اختیارش میگذاریم. چون این وقت قهرمان مویتای جهانی بوده، ولی تمام تغییر رشته کده با زمین میکس مارشال آرت هست، یعنی در اون تنها از همه چیز در اونجا کار میشته، در کهی از زمین، از گریپلینگ، از پالوانی، از بوکس هست، دیگه او یک میکسچر تمام ورزش ها هست. رب با خودش داره چه قضا احمد بکشه، چیزای چون استادکایی خوب از قهرمان بوده، چیزی که کمی و کاستی داره او در جوجوتسو از در گریپلینگ است که امور تکمیل کنه، یک ورزشکار یا یک ممکار مکمل یا تکمیل شوه. قرار است سید جمال سادات در نخستین مسابقه در MMA در شب عید قربان که به میزبانی کابل برگزار خواهد شد در برابر حریف خارجیش پا به رقابت بگذارد. و حالا بیشتر صحبت میکنیم اینجا در استودیو با آقای سید جمال سادات و همچنان
محسن سلحشور مدیر برنامه های ورزشی سید جمال که اینجا در استودیو با من هستند در رابطه با کارنامه ها و همچنان تمریناتشان در رشته موتای و همچنان در مبارزات آزاد. مهمانان عزیز خیلی خوش آمدید. نخست از شما آغاز بکنیم قهرمان که در حال حاضر تمرینات موتایتان از چه قرار است؟ سلام و شب بخیر خدمت شما بیننده های عزیز شما. سید جمال سادات هستم، یکی از ورزشکاران موتای حرفه‌ای افغانستان. مدت 10 سال میشه ما موتای حرفه‌ای را انجام میتونم که کمربند جهانی را آوردیم به افغانستان. فعلا قرار است بخیر امیر رقم که شما شاهد هستین میخواهیم بخیر بعض برنامه روی امیمه داشته باشم و انشالله رحمان که تمرینات ما در حال جریان است در چند ماه بعد دیگه بخیر شاهد مسابقات ما خواهد بدن. در حال حاضر تمریناتتان چگونه سپری میشه؟ تحت نظر مربیان است؟ تلاشایتان بیشتر است؟ خوبتر است؟ این مورد هم کوتاه بگوین. بله، تمرینات ما فعلا به شدت جریان داره، به شامل بوکس، ام ام ای، جیجیسو، بدنسازی، دویش، همه تمرینات فعلا پهلوانی اینا را ما فرا گرفتیم به خاطر مبارزات آزاد. انشاءالله بازم براتون میگم که تمام عیار این دفعه وارد مبارزات آزاد میشم. آقای محسن، قسمی که خود سید جمال هم اشاره کرد، در حال حاضر وضعیت جسمانی و آمادگی سید جمال را چگونه ارزیابی میکنه؟ با سلام و احترام خدمت تمام شما عزیزان و بینندگان عزیزتان، در شروع ما لازم میبینم یک بحث کوتاه دیگر هم داشته باشیم. ما از جمله سید جمال سادات یک تیم جدید و یک تیم حرفه‌ای از ورزشکاران با استعداد، جوان و آینده دار افغانستان ایجاد کردیم که سید جمال سادات یکی از قهرمانان است. ما یک ارزیابی کلی نسبت به این ورزشکارا داشتیم. تمام این ورزشکارا از نگاه فیزیک، از نگاه تکنیک، از نگاه استقامت، از تمام معیارهای یک ورزشکار ام‌ام کامل هستند و ما بدون شک نسل جدیدی از ام‌ام کارار به جامعه ورزشی افغانستان انشاءالله معرفی خواهیم کرد که سید جمال سادات شروع این نسل جدید است. انشاءالله ما باورمند به این هستیم که این ورزشکاران و این ام‌ام کاران جدید ما تا سطح بلندترین سطح ام‌ام که هم به حساب عضویت در سازمان UFC جهان است انشاءالله پتانسیل و توانایی را دارند. حالا سید جمال تمریناتش را آغاز کرده، زیر نظر مربیان کدام رقابت هماهنگ شده، رقابت بیرون مرزی یا خیر؟ در واقع اینطور است که ما میخواییم استپ با استپ یا مرحله به مرحله پیش بریم. ما کوشش کردیم فعلا برای سید جمال جان در سطح ملی یک مبارزاتی را برنامه ریزی کنیم تا یک تجربه کیج ام‌ام را حاصل کنند تا بتوانند در مسابقات بیرون مرزی انشاءالله راه پیدا کنند یا امو تجربه نسبی که نیازمند حضور در مسابقات خارجی است ایشان امو تجربه را کسب کنند. و می لحاظ فعلا ما یک مسابقه در سازمان UFC داریم که سید جمال سادات انشاءالله در چند ماه آینده انشاءالله با اون مسابقات مبارزه خواهد کرد. سید جمال در بخش موتای بگویند که کدام بدون از اینکه شما در داخل قرار است در رشته مبارزات آزاد مبارزه بکنین، کدام رقابت بیرون مرزی در بخش موتای دارین؟ قرار بود یک مسابقات در دای جوزا در خود تایلند مسابقات جهانی برگزار شد، اما به اینکه ما قرارداد خود در ام‌ام‌ای کردیم دیگه کدام علاقه مندی هم ندارم در مسابقات جهانی موتای برو مبارزه کنم، چون ما فعلا صاحب کمربند جهان نیستیم که هیچ کس در افغانستان صاحب کمربند نیست از سازمان WMF. ما در مسابقات حرفه‌ای بالا زیاد مسابقه کردیم و نیاز هم باید دیدم، لازم هم باید دیدم که بیایم در مبارزات حرفه‌ای البته MMA وارد رینگ شویم. روی جام و کمربندت بیشتر صحبت خواد کردیم، در پیوند به این بگویند که شما چرا تغییر رشته دادین؟ موتای کنار گذاشتین و همچنان کمربند قهرمانی گرفتین، جام گرفتین، چرا تغییر رشته دادین؟ شما موتای رها کردین و حالا پا به مبارزات آزاد گذاشتین.
دو دلیل داره که ما متای از متای صفات استفا کردیم اومدیم به مبارزات آزاد. یکی از اثر علاقمندی ما در مبارزات آزاد است که مبارزات حرفه‌ای است. ما علاقمند مبارزات حرفه‌ای هستم و خودم همچنان در بخش حرفه‌ای زیاد کمربندای سازمان‌ها را البته کمربندای ملی شده دارم. ما صاحب 5 کمربند هستم فعلا در سازمان‌های حرفه‌ای. ایجام هم یکی از جامعه است که بهترین فایتر ما در سطح ورزشکارهای البته امی مویتای در افغانستان ما شناخته شده امی جام هم جام بهترین فایتر مویتای است. دلیل دیگه که ما از مویتای آمدم به امی مویتای بعضی مشکلات که داخل فدراسیون بود نمیتونستیم ما دیگه در او فدراسیون البته رشد کنیم آمدیم به امی مویتای آمدیم. چرا دلیل چی بوده؟ چرا این کار سبب شد که خودت رشد نکنی؟ فعلا فدراسیون البته فعلا هم یا قبلا هم ما میره برد بگم فدراسیون مویتای قبلا هم یک فدراسیون خانوادگی بود و حالی هم یک فدراسیون قومی و خانوادگی شده. فدراسیون ملی بنام است. یک فدراسیون است که برد بگم البته دیسوردهای بسیار بمی مشکلات خود بسیار زیادی داره. حتی در بخش موتورش در بخش حرفه‌ایش زیاد دیسوردها داریم. اما نمیتونه دیگه ورزشکارا در فدراسیون چون کسایی نیست که ورزشکارا در کنار از آدم ها رشد کنه. آقای صلاح‌شور یک ورزشکار از دید خودت چقدر به حمایت نیاز داره؟ خب در واقع همه چیز منشأ میگیره از امکانات. زمانی که ما صحبت میکنیم از ورزش حرفه‌ای خب طبیعتا مستلزم بعضی از امکانات به اون سطح حرفه‌ای است و فراهم ساختن و امکانات حرفه‌ای نیازمند به حمایت هم مالی داره هم معنوی داره. به این لحاظ حمایت بسیار مهم است و ما خود ما و تیم ما تیمی که ما فعلا در افغانستان فعالیت خود را کمتر از 6 ماه است آغاز کردیم به دنبال ازی هستیم که واقعا یک ورزشکار رو به سطح حرفه‌ای با امکانات حرفه‌ای و حمایت همه جانبه به عرصه ورزش او را حمایت کنیم و حساب او را در خانواده MMA یا خانواده مبارزات آزاد افغانستان باز انشاءالله ما او را معرفی کنیم. از دید خود آقای صلاح‌شور کار بنیادیه که نهادهای مسئول ورزشی باید انجام بتن برای یک ورزشکار چی میتونه باشه؟ کار نهادی که میتونن انجام بتن این است که در شروع باید اگر صرفاً در بخش MMA منظورتان است یا در عموم در که ورزشکارا مورد حمایت قرار بگیرن در عموم اگر بخوایم صحبت کنیم ما باید واقعاً او سطح حرفه‌ای را به افغانستان بیاریم. در تمام رشته ها در ورزش افغانستان متاسفانه یک حالت کلاسیک روان است، یعنی او روند پیشرفت روند کلاسیک است. هنوز ما به صورت امروزی به حالت حرفه‌ای شدن روان نیستیم. ما باید هر ورزش باید کمپ‌های مشخص داشته باشه، ترینرهای خارجی باید آورده شوه، ترینرهایی که خدا رو شکر ما در افغانستان داریم، اما تا زمانی که ما بتانیم این ترینرها را به سطح ترینرهای بین‌المللی برسانیم باید ما از ترینرهای بین‌المللی هم استفاده کنیم در سطح هر ورزش. سیجمال در پیوند به بیشتر کمربند قهرمانی موتای هم صحبت بکنین که ایره در کدام سال به دست آوردین، کدام مسابقات بود و با چه امکانات شما رهسپاری مسابقات شده؟ این کمربند مسابقات فستیوال سال 2017 تایلند است. این کمربند است که ما بالای از 8 مسابقه کردیم. سال 2017 تایلند ما با هزینه شخصی خود رهسپار مسابقه شدیم. مسابقه فستیوال که 105 کشور در اونجا بالای کمربند مسابقه کردن. البته خوشبختانه در طول چندین سال نه تنها مویتای چندین سال ورزش افغانستان البته ما دستاوردهای ارزشمند از مسابقات المپیک داریم. اما مسابقات حرفه‌ای یا نیمه حرفه‌ای اولین کمربندی است که برای افغانستان رقم خورده از بین 105 کشور جهان. این فقط از سازمان WMF البته در سازمان شما زمانی که همچو کمربند قهرمانی را کسب کردین
چرا از سوی فدراسیون موی تای افغانستان مورد حمایت درست قرار نگرفتین که حالا میگین که ما تغییر رشته دادیم و مبارزات آزاد را تعقیب میکنم؟ یعنی در کل چه چالش وجود داشت؟ مشکلی که در موی تای افغانستان وجود داشت یک ضعف مدیریتی بسیار کلان در داخل فدراسیون بود، اینکه فدراسیون دو پارچه شد، دو بخش شد، یک بخش حرفه‌ای شد، یک بخش موتور شد، یعنی هم دیگر پذیری نبود. هر کدامش به یک نوع یک ایمایگر سیاسی در پشت خود داشت، یعنی فدراسیون واقعا سیاسی شده بود. حالا این رشته از سوی سرپرست داره میشه آقای حسینی، فکر نکنم باشن داخل افغانستان. بله آقای حسینی فعلا نیست در فدراسیون، فعلا سرپرست است، کسی دیگه آمده در فدراسیون. در مورد جامتان هم کوتاه بگوین. جام هم در سال 2017 البته در مسابقات داخلی بهترین فایتر من شناخته شدم در سطح کشور. جام هم جام بهترین فایتر است در سال 2017. حالا در رشته مبارزات آزاد که شما رو آوردین، کدام مسابقه پیش رو دارین و چه زمان است؟ در داخل افغانستان است؟ بله یک مسابقه قرار است ما بکنم به خیر دمی شب عید قربان است، انشالله که وام نهایی میشه دیگه، تا بالا هم 95% 99% است، انشالله نهایی میشه. در خود امی افغانستان است، باز از یکی از رسانه های افغانستان انشالله مردم شاهد مسابقه. سید جمال کوتاه، در مورد وضعیت اقتصادی تان هم بگوین که چالش های اقتصادی چی میتونه بعض اوقات سبب میشه که شما رشد خوب نداشته باشین، تمرین منظم نتونین بکنین، این وجود داره یا خیر؟ چالش های اقتصادی نه تنها که سر ما است، فعلا ما را برد گفتم میتونم که کل ورزشکارهایی که فعلا البته فعلا در داخل افغانستان است شاید دچار همی باشه. ما درست است یک ورزشکار حرفه‌ای هستم، هیچ وقت نمیتونم از ورزش ما دوری کنم، چون مبارزات زیادی ما انجام دادیم، زحمت های زیادی ما در ورزش کشیدیم، نمیشه دیگه ما دست بکشم از ورزش دیگه مبارزه نکنم. اما با مشکلات اقتصادی فعلا سر و کله زده روان هستیم و یک خواهشمند از تجارای افغانستان هستیم که ورزشکارا در شرایط همین شرایط هست بر شما نیاز داره، از همه شرایط که فعلا نیاز شدید بر می داره که ورزشکارا رو حمایت کنه تا بتونه با مبارزات خود به افتخارات خود اینا بیشتر و بیشتر. آقای سلحشور، در رابطه به این کوتاه بگوین که حالا این ورزشکار به رشته مبارزات آزاد رو آورده، یعنی امیدواری وجود داره که همانند پیروزی های پسینش در رشته موتای میتونه در مبارزات آزاد نتیجه بگیره؟ مبارزات آزاد همونطور که از اسمش معلوم است مبارزاتی است که شامل چندین رشته مختلف است. در بحثی که مویتای یکی از مبارزاتی است که اکثریت به حساب رشته های ورزشی را داره، از جمله بوکس و مثلا پای و زانو و آرنج و تمام ساعات بدن رو استفاده میشه، فقط یک مشکل میمانه، بحث گریبلینگ یا همو به حساب روی زمین است که ما به شدت همراه آقای سادات در این قسمت هم کار کرده رایم و او پتانسیل و توانایی که ما در وجود آقای سادات میبینیم، انشالله امیدوار هستیم که بتونن در رشته MMA افتخارات زیادی بیارن. بسیار تشکر از حضورتان جمال سادات، عضو تیم ملی پیشین موتای افغانستان و همچنان آقای سید محسن سلحشور هماهنگ کننده برنامه های ورزشی، از حضورتان سپاس. ممشن.